سلام، شبتون بخیر. امشب میخوام کتاب سنگ یحیی رو خدمتتون معرفی بکنم. کتاب سنگ یحیی یک مجموعه داستانیه که توسط جناب آقای خسرو عباسی خودلان نوشته شده. ایشون متولد سال 56 هستن و از نویسندگان خوب استان البرز به حساب میان. و کتاب مجموعه داستانی سنگ یحیی داستانهایی رو داره که حالا همه اونها یا برخی از اونها به سالهای جنگ تحمیلی برمیگرده. آقای خودلان تا به حال نامزد جایزه جلال آل احمد و جایزه ادبی هفت اقلیم شدن. حالا میخوام یکی از این داستانها رو که به نام خود کتابه، یعنی سنگ یحیی، بخشیشو براتون بخونم. حالا ایستاده بود جلوی در و سایه پنجره‌وار شاخه های لخت مو خشک رو نگاه میکرد که چنگ انداخته بود روی کرکره بسته دکان. انگشتر را سراند جلوتر، حلقه رکاب از بند دوم انگشت عرق کرده اش رد شد. با دل انگشت هایش سطح صیقلی برجستگی ها و فرو رفتگی های ظریف رکاب خاتم انگشتر را دوباره مرور کرد. سهراب افتاده بود لبه کانالی که یحیی خودش را از ترس ترکش خمپاره ها پرت کرده بود توی اون. وقتی صداها قطع شده بود و یحیی جرأت کرده بود سرش رو بیرون بیاره، سهراب رو دیده بود که جمع شده بود توی خودش، مثل کسی که لرزش گرفته باشه. انگار ترکش های تودلی یکی از خمپاره ها چنگ انداخته بود به گلوی سهراب و قفسه سینه و شکم و گردنش رو خراشیده بود. یحیی سهراب رو تکون داده بود و وقتی دیده بود همون جور توی خودش مچاله شده، اون رو کشیده بود توی گودال. امیدوارم لذت برده باشید. شب خوبی داشته باشید.